کود دامی که تهیه کردیم و فراوری کردیم رو سطحی استفاده کنیم، یعنی پخش کنیم و کلتوات بزنیم، یا این رو سالکوت کنیم. اگه ما بخوایم این کود دامی رو سطحی پخش کنیم و کلتوات بزنیم، یعنی کارمون رو سبک‌تر کنیم، ریشه درخت برای اینکه بتونه مواد عالی موجود در کود و چون همچنین کود که ما استفاده میکنیم رطوبت در خودش حفظ میکنه، ریشه های درخت تمایل دارن که به سطح مواد عالی حرکت کنن و همچنین به سمت رطوبت. پس ریشه ها بلتب به سطح خاک به سمت سطح خاک میان و در فصل تابستان وقتی که هوا گرمه و درخت نیاز به آب داره، درخت زودتر از موعد احساس تشنگی میکنه و نیاز به آب خواهد داشت و در صورت آبیاری هم شما خاکشویی زیاد خواهید داشت و عناصر و مواد معدنی رو به تبع به مراتب بیشتر از دست خواهیم داد. اما با سالکوت مواد عالی و کودی که تهیه کردیم و فراوری کردیم مستقیم در دسترس ریشه قرار میگیره. پهن کردن و کلتوات زدن مثل این میمونه که لقمه رو بگیری بندازی روی سطح خاک، پس ریشه های درخت به سطح خاک میان تا بتونن این مواد رو جذب کنن. ولی با سالکوت ما این کود و مواد عالی رو مستقیما در دسترس ریشه قرار میدیم، یعنی سفره اصلی رو درست وسط بغل ریشه در خاک پهن میکنیم تا عملکرد بهتر و میوه های شیرین و با کیفیت بتونیم برداشت کنیم. لطفاً ویدیو رو تا آخر تماشا کنید و اگه احساس کردید که از این نوع محتوا و ویدیو خوشتون میاد، لطفاً با یک لایک از ما حمایت کنید و کمک کنید که این محتوا و ویدیو به دست افراد و علاقه‌مندان بیشتری هم برسه. باور کنید که برای این محتوا و ویدیوها که در کانال آپلود میکنیم زحمت خیلی زیادی میکشیم و اگر هم نمیخواید ویدیوها و مطالب بعدی رو از دست بدید، لینک سابسکرایب رو معمولا یا این طرف یا این طرف صفحه بالای صفحه کارت میکنم، میتونید روی اون لینک بزنید و عضو کانال بشید. بدون اتلاف وقت و معطلی بریم سراغ ویدیو. برای سالکوت به یه ابزار ساده نیاز داریم، چیزی که هر کشاورز یا باغداری داره. بیل اگر هم داشتید در دسترستون بود، سالچن موتوری دستی گزینه خوبیه که بتونید کود دامی پوسیده شده رو سالکوت کنید. از مشخصات کودی که خوب پوسیده شده هم رنگ تیره اون هستش و بافت نرم، وقتی که دست میزنی خوب باز بشه این کود از هم مثل این، و اون بوی تند که مربوط به آمونیاک هستش طی یک فرآیند تجزیه آزاد میشه از داخل کود پوسیده دامی، داخل این کود نباشه، بوی شبیه به بوی خاک داشته باشه، رنگ تیره و بافت نرم و راحت از هم باز بشه. این مشخصات کود دامی خوب پوسیده شده هستش. در ویدیوهای قبل نحوه پوسوندن خوب کود دامی رو هم در چنل گذاشتیم و اینجا در این قسمت کارت میکنم. اگه دوست داشتید میتونید اون ویدیو رو هم ببینید و به نحو احسن بتونید کود دامی که میاری باغ بتونید طی 1 ماه 1 ماه و نیم بتونید این کود رو فراوری کنید و بدون دردسر و بدون هیچ گونه بیماری و آفت این کود رو در داخل باغ خودتون استفاده کنید. برای مکان دقیقی که باید ساله رو حفر کنیم تا بتونیم کود رو سالکوت کنیم، در باغات داربستی سایه‌انداز درخت یعنی چی؟ یعنی شما وقتی میاید این درخت رو از اینجا هرس میکنیم و برمیداریم اضافهش رو، سایه‌انداز درخت ما تقریبا در این نقطه مشخص میشه و در باغات سنتی مثل این باز هم از محلی که هرس رو انجام میدیم درست در این نقطه اقدام به حفر ساله برای سالکوت میکنیم. بهترین روش این هستش که یک ساله در یک طرف درخت و یک ساله دیگه در یک سمت درخت ایجاد کنیم و در 2 سمت درخت ما این کود دامی که فراوری کردیم رو بتونیم استفاده کنیم. بریم با هم ببینیم که چطور میتونیم ساله رو حفر کنیم، بهترین عمق و فاصله از تاچ و بهترین عمق برای سالکوت کردن رو با هم داشته باشیم. این بهترین فاصله هستش که مواد غذایی که تاچ مورد نیاز داره در دسترس ریشه های فعال، یعنی ریشه های فعال بهترین ریشه هایی که میتونیم غذادهی رو به اونها شروع کنیم در این سمت و این فاصله از تاچ قرار دارن. بریم با هم ببینیم چطور میتونیم ساله رو حفر کنیم
و کود دامی که پوسیدی کردیم و آماده کردیم رو در داخل این ساله ها و اطراف درخت استفاده کنیم. در این نقطه ریشه های فعال زیاد هستن، پس در این نقطه اقدام به حفر ساله برای سالکوت اقدام میکنیم. همطور این که میبینید ریشه های ریز و فعال در این نقطه زیادتر از بخش های دیگه هستن. اینها ریشه هایی هستن که میتونن کود رو به نحو احسن جذب کنن و درخت میتونه مورد استفاده قرار بده. فندکم رفت. به این صورتی که میبینید الان ریشه های فعال در این نقطه زیاد هستن. همونجوری که میبینید با این روش کود رو مستقیما در دسترس ریشه های پایین و فعال قرار میدیم. ریشه هایی که در این قسمت هستن ریشه های سطحی هستن. وقتی همونجوری هم که گفتم کود رو به صورت سطحی پخش کنیم ریشه ها به سمت بالا برای دریافت مواد غذایی میان و تاش در فصل تابستان زمانی که نیاز به آب به مواد غذایی داره، فصل رشدش هستش، ریشه ها به سمت بالا میان و زودتر از موعد احساس تشنگی میکنه و نمیتونه مواد آلی و آب رو جذب کنه. سال رو با میگه 40 سانت حفر کردیم در فاصله معین از تاچ. حالا میریم کود دامی که پوسیدی کردیم رو در داخل ساله استفاده کنیم. همطوری هم که گفتم نصف کود رو در یک طرف درخت و نصف دیگه‌اش رو در طرف دیگه درخت استفاده میکنیم. بعد اینکه کود رو قرار دادیم مقدار از خاکی که خارج کردیم رو روی ساله پهن میکنیم تا زمانی که مواد و عناصر در داخل کود دامی به صورت گاز آزاد میشن. وقتی که این مواد و عناصر به صورت گاز آزاد شدن در داخل و درون بافت‌های خاک این مواد و گازها حبس بشن تا درخت و ریشه درخت بتونه این مواد و عناصر رو جذب کنه. وقتی که روی سطح خاک قرار میگیره این کود، مواد که آزاد میشه وارد جو و اتمسفر میشه و از دسترس درخت خارج میشه. به هیچ وجه هم نگران قطع شدن ریشه های درخت در محلی که ساله رو حفر میکنید نباشید. زایی که ریشه ها قطع میشن درخت تحریک میشه، ریشه های درخت تحریک میشه تا ریشه زایی رو در این نقاط افزایش بده. هرسی ریشه باعث میشه همیشه باعث میشه که درخت ریشه زایی خودش رو افزایش بده. بریم برای اون سمت درخت. من اسم دیگه‌اش رو دقیقاً همینجا.
سعی کنید وقتی که ساله رو حفر میکنید خاک سطحی رو برای نگه دارید تا مجددا در بخش‌های بالایی کود استفاده کنید و خاکی که از پایین در میارید رو خارج کنید. بعد اینکه ساله رو حفر کردیم این کود رو هم به همین صورت داخل ساله میریزیم. و خاک سطحی رو مجدد روی اون پخش میکنیم. به همین راحتی. همینطوری که دیدید کود رو یکی قسمتش نصفش رو در اون نقطه و نصف دیگهش رو در این نقطه استفاده کردیم اینجا و روش رو به خاک پوشوندیم. این کار دو فایده داره. سال کود باعث میشه که ریشه ها در عمق بمونن، رطوبت رو بهتر دریافت کنیم و مواد غذایی در دسترس ریشه باشه. سال کود باعث میشه که ریشه ها در عمق بمونن، رطوبت رو بهتر دریافت کنیم و مواد غذایی در دسترس ریشه باشه. برخلاف پهن کردن سطحی که باعث میشه مواد غذایی هدر رفت داشته باشند و درخت و تاک شما و درختان میوه شما احساس تشنگی شدید بکنن و سالکوت باعث میشه که راندمان کار بالا بره و میوه های شیرین و خوشه های بهتری بتونید دریافت کنید. این بود اجرای سالکوت در تاکستان. شما چه تجربه ای از سالکوت دارین؟ به نظرتون سالکوت یا پخش کردن و کلتوبات زدن؟ لطفا در کامنت ها با ما به اشتراک بذارید نظرتون رو. خب دوستان عزیز، اگه تا اینجای ویدیو اومدید و هنوز ویدیو رو لایک نکردید لطفا با یک لایک از ما حمایت کنید و اگر هم نمیخواید ویدیوها و مطالب بعدی رو از دست بدید آیکون کانال رو اینجا میذارم، میتونید روی آیکون کانال ضربه بزنید و عضو کانال ما بشید. تا ویدیوی بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپاریم. به امید دیدار. کیفیت رو ببین.